اگر مدارس این 7 مفهوم را به تو یاد می‌دادند، تا 30 سالگی ثروتمند می‌شدی. تو سالهای زیادی از عمرت را در مکتب مدرسه گذراندی. در یک نظام سرمایه‌داری زندگی می‌کنی، درست است؟ چند روز درباره سرمایه یاد گرفتی؟ خیلی کم، درست است؟ چیزهایی را که باید بدانی به تو یاد ندادند. من نماینده شیر بچه هستم و ما باور داریم که شریک ساختن دانش پنهان با کسانی که بیشتر به آن نیاز دارند، کاری با ارزش و شرافتمندانه است. بیایید فرصتها را برابر کنیم. این 7 مفهوم را درک کن. آن وقت تو و فرزندانت پیش از آن که پیر شوید ثروتمند خواهید شد. شماره 1. بدهی خوب برای مبتدیان. هیچ وقت وامی نگیر که نرخ بهره‌اش از نرخ تورم بالاتر باشد. یک درس مهم این است: همیشه باید بیشتر از هزینه‌ات درآمد داشته باشی. اما یادت نرود بدهی‌ها معمولاً یک شبه پرداخت نمی‌شوند. سالها طول می‌کشد. باید به آینده نگاه کنی تا بفهمی نرخ بهره به کجا می‌رود و بدهی‌هایت چقدر برایت هزینه خواهد داشت. این را با درک مفهوم شماره 2 یاد می‌گیری. بانک‌های مرکزی. آنها قوانین را تعیین می‌کنند. نرخ‌های بهره را مشخص می‌کنند. نرخ بهره روی همه چیز اثر دارد. هزینه‌ها، وام‌ها، تورم، همه چیز. به روند نگاه کن، نه فقط به عدد امروز. نرخ بهره پایین یعنی می‌توانی ارزان وام بگیری و از پول بانک برای رشد ثروتت استفاده کنی. اما نکته اصلی خود نرخ نیست. مهم این است که بدانی به کدام سمت می‌رود. اگر به گذشته نگاه کنی، آینده را بهتر می‌بینی. تاریخ تکرار نمی‌شود، اما شبیه هم قافیه می‌سازد. این را دوباره گوش بده. شماره 3. طلا. من فقط روی چیزهایی سرمایه گذاری می‌کنم که بتوانم لمسشان کنم، مالکشان باشم و درکشان کنم. مثل طلا یا املاک در زمانهای سخت. فقط دارایی‌های بسیار محکم ارزش خود را حفظ می‌کنند. به گذشته نگاه کن. نظام‌ها سقوط کردند. کشورها سقوط کردند. بانک‌ها و بازارها سقوط کردند. اما طلا در 100 سال گذشته هرگز از بین نرفته است، برادر. شماره 4. املاک. درس مهم. جریان نقدی مهمتر از افزایش قیمت است. همه فکر می‌کنند املاک یعنی بالا رفتن قیمت ملک، اما اصل ماجرا جریان نقدی ماهانه است. اگر درآمد اجارت تمام هزینه‌ها را پوشش دهد و چیزی هم اضافه بماند، تو برنده‌ای. استهلاک یک امتیاز اضافی است، اما کلید اصلی همان جریان نقدی است. و یادت باشد سرمایه گذاری تو سقف بالای سر یک انسان دیگر است. با انصاف باش. شماره 5. بهره مرکب. درس مهم. هرچه زودتر بهتر. همیشه. زمان پول ساز توست. طلا، نقره، پلاتین، بیت کوین، صندوق‌های سرمایه گذاری، هرچه زودتر شروع کنی، دارایی‌هایت بیشتر رشد مرکب می‌کنند. این مثل گلوله برفی است که وقتی از تپه پایین می‌آید، خود به خود بزرگتر و بزرگتر می‌شود. پول نصیب کسانی می‌شود که زود شروع می‌کنند، صبورند و برای دهه‌ها برنامه دارند. شماره 6. بازی مالیات. بگذار سیستم به نفع تو کار کند، نه بر ضد تو. از کسر مالیات در املاک گرفته تا به تعویق انداختن مالیات از طریق حساب‌های بازنشستگی. هدف این بازی فرار از مالیات نیست. هدف این است که به صورت قانونی آن را به حداقل برسانی. این یک بازی است. از آن لذت ببر، درست بازی کن و با آدم‌های خوب هم تیم شو. بهترین بازیکن تیم تو یک مشاور مالیاتی حرفه‌ای است، حتی اگر گران باشد. در این زندگی هیچ بازی را به تنهایی نمیتوان برد. با آدم‌های قوی در کنارت نیاز داری. و در نهایت شماره 7. آفشور. این عدد را به خاطر بسپار. 183. از حالا عدد شانس توست. 183 روز تعیین می کند که کجا باید مالیات بدهی، مگر اینکه شهروند آمریکا باشی. برای بقیه مردم اگر 183 روز سال را در کشوری با مالیات پایین مثل پاناما بگذرانی، می توانی مالیات بسیار کم یا حتی صفر داشته باشی
فرقی نمی کند پاسپورتت چیست. آماده سفر باش. روزهایت را در تقویم علامت بزن و آن وقت پولت واقعاً متعلق به خودت خواهد بود. کانال را دنبال کن تا بتوانیم ویدیوهای بیشتری منتشر کنیم. راستی اگه میخوای در زندگی پیشرفت کنی فراموش نکن دکمه لایک و سابسکرایب. این شعر بچاست.